امروز برای شما همراهان کانال و عزیزانی که مدت هاست با کانال همراهند و وفاداری خودشون رو به این کانال ثابت کردند، یک دستوری براشون میذارم از عهد با خادم یکی از خدام آیه و عنده مفاتح الغیب برای امور بسیار بسیار مهم. با من در ادامه همراه باشید تا این دستور بسیار بسیار مهم رو برای شما توضیح بدم و تشریح بکنم و دستور اون رو شما آموزش بدم. عزیزانی که واقعا میخوان یکی از دستورات نایاب رو در کتاب علوم غریبه بنده که این فضای یوتیوب هست دنبال بکنن، حتما این دستور رو تا انتها همراهی بکنید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان، امیدوارم در هر کجایی از این جهان و گیتی هستید به دور از کجی و کاستی و مریضی باشید و همواره تندرست باشید. یک مطلب رو بارهای بار به شما عزیزان تکرار کردم و اگر میخواید که در زندگیتون نور خداوند متعال و خداوند یگانه در زندگیتون همواره پر از برکت باشه و زندگیتون پر از روشنایی باشه، به بزرگترهاتون و پدر مادر خدمت بکنید. من این رو به عنوان یک نصیحت عرضه میکنم، به عنوان یک تجربه هست. و عزیزانی هی میگن که چرا این مطلب رو تکرار میکنید. عزیزان، اگر هر ثانیه این مطلب رو من به شما بگم کمه. عزیزانی قدر این مطلب رو میدونن که از این مطلب بهره بردن. بسیار خوب عزیزان، در طی این 1 سال و اندی که کانال بنده در خدمت شما عزیزان هست و شما دارید این کتاب تصویری بنده رو در این کانال میبینید، دستورات زیادی برای شما گذاشتم، خیلی دستور. و همیشه هم همونطور که در لایو پرسش و پاسخ در کانال پرسش و لایو پرسش و پاسخ من دیشب به دوستان گفتم، شما هر چی که در اینجا میبینید دستور مخصوص بنده رو داره. چرا؟ چون دستوراتی که بنده میذارم از همون ابتدا تا به همین امروز دستورات از هیچ جای برداشته نشده و دستورات شخصی خودم هست و این کتاب شخصی بنده است که داره به صورت تصویری میبینید. اما امروز یکی از سرگلهای این دستورات رو میخوام براتون بذارم. عهد این به اصطلاح خادمین بزرگوار، یکی از سرگلها و یکی از دستگلهای عالم کتاب ماورایی بنده است. یعنی در این کانال این چند شاید 100 دستوری که شاید چند ده دستوری که هست، یکی از سرگلاش این هست. اما اجازه این عمل مختصه. حالا من بهتون میگم اجازه این عمل رو به چه کسانی میدم، چون این اجازهش رو نمیتونم عام بذارم. دستور با ارزشیه و آدم‌هایی باید از این دستور استفاده بکنن که قدر این کانال رو میدانند و قدر به اصطلاح علمی که به اونها انتقال پیدا میکنه به صورت رایگان رو میدونن. خب حالا من در انتها خواهم گفت که اجازه این عمل رو به چه کسانی خواهم داد. عرض کردم این دستورات بنده یکی از یکی سرگلتره، منتها این دستور واقعا گل سرسبد هست، یکی از دستورات بسیار بی‌نظیره. خب این دوستان آیه و عنده مفاتح الغیب خیلی خادم داره، خادم های بسیار زیادی داره، از دسته بالایی تا دسته ارضی. در این اصطلاحاً عهدی که من چلش رو برای شما میخوام توضیح بدم، حالا ممکن هست 3 یا 1 یا 7 به اصطلاح نفر از این خادمین حاضر بشن. بستگی داره باز به روحانیت شما عزیزان، بستگی داره. اگر شما روحانیتتون کم باشه و بتونید اون ارتباط رو برقرار بکنید، ممکن است مثلا یکی از عزیزان رو شما ملاقات بکنید. حالا من طریق ملاقاتاشم بهتون میگم، ولی عزیزانی هستن که خب آدم‌هایی هستن در علوم غریبه حرفه‌ای هستن، حتی به مرحله اذن هم رسیدن. خب اونها مشخص است که درجه بالاتر و 7 تن از این عزیزان رو مطمئناً ملاقات خواهند کرد. پس این رو در جریان باشید عزیزان. این دستور رو هم
آقایان میتونن انجام بدن، هم خانم ها، یا به قول فارس ها هم کدبانوها هم کدبانها میتونن دستور رو انجام بدن. منتها برای خانم ها نیاز هست که در ایام طبیعی ماهانه نباشند. خب اون عزیزانی که کدبانوهایی که دیگه در سن و سالی نیستن که ایام طبیعی ماهانه داشته باشن، دیگه اونو راحت هستن. ولی بعضی ها که خب سنشون جوانتر هست یا مثلا به هر دلیلی در اون ایام واقع هستن، باید یک کاری بکنن که این ایام اصطلاحاً براشون در اون ایام پیش نیاد دیگه کار میخوان انجام بدن. حالا من در ادامه برای شما یه عملی رو میگذارم. خانم ها این رو میتونن در 2 دستور انجام بدن اگر خواستن، ولی خب دستور اصلیش در یک پروسه بدون قطعی هست. بسیار خوب، پس این از این. عزیزان، یکی از ملزومات و چیزهایی که لازم هست برای این عمل که حتما باید داشته باشید، ترک جمالی است. ترک جمالی، ترک حیوانی، ترک جلالی رو من در یک برنامه در کانال توضیح دادم که انواع پرهیزات در چله نشینی این برنامه رو برید حتما ببینید تا اونایی که عزیزانی که حالا به تازگی به جمع ما پیوستن یا هنوز از این جریانات به اصطلاح چیزی متوجه نیستن، حتما محتوا رو بدونن و باهاش آشنا بشن. پس این تا اینجا که کلیات بحث هست و باید این رو بدونید. بخور عمل رو هم بگم. بخور عمل عزیزان، مثل همیشه من بخورات رو ساده برای شما میگیرم، مثل دیگران نیستیم بخورات عجیب غریب بیاریم. این بخور عمل به 2 قسمه. شما میتونید بخور عمل رو کندور اصطلاحاً یا لبان انسا، حالا برای عزیزانی که عرب هستن میدونن، به اضافه دانه اسپند، اگر در روز یک شنبه شروع کردید به اضافه سندروس، اگر در روز پنجشنبه شما شروع کردید دوباره کندور به اضافه دوباره دانه اسپند به اضافه مستکی، به اضافه مستکی یا همون الک رومی یا آدامس رومی، انواع مختلفی داره از خیلی جاها. فقط اصطلاحاً باید بدونید که اصل باشه. مستکی به اسم مستکی آتشقال تو بازار زیاده متاسفانه در ایران. میتونید مثلا مستکی سودانی، مستکی عمانی، مستکی هایی که از کشورهای به اصطلاح آفریقا یا سمت حالا کشورهای عرب نشین میاد، اونها خوب هستند و میتونید ازشون استفاده بکنید. یه مطلبی رو که من حالا نیاز هست اینجا بگم عزیزان، در علوم غریبه بارهای بار تکرار کردم، اگر میخواد موفق بشید چند مطلب رو هیچ موقع فراموش نکنید، اینا رو باید از ذهنتون خارج بکنید. اولین چیز غرور و منیته. اینا رو که میگم اینا رو از ذهنتون بریزید بیرون، چون اگر واقعا این کانال چیزا رو دارید تو این کانال وانه هست، اینو به دردتون نمیخوره. این کانالی است که باید اینجا خودتون رو بتکونید. دوم، از دروغ و غیبت و تهمت سعی بکنید خودتون رو جدا بدونید. سومین چیز این هست که غیبت پشت سر مردم نکنید. این غیبت کردن بسیار بسیار بده، تهمت زدن بسیار بسیار بده و بد دهنی نکنید عزیزان. مرتبا با هر کی صحبت میکنید هر چی از دهنتون در میاد بگید، مثلا تو صحبت هایی که دارید میکنید نگید، نکنید. نگاه بکنید عالم عبادت چیزی که مختص خودتون میدونید. عبادت اون اصطلاحاً سیگنال های شما رو قوی تر میکنه، حاله اطراف شما رو قوی تر میکنه و خیلی مسائل رو پیش میره، اما شما کارهای خصوصیتون به خودتون ربط داره. اما این جریانی که من دارم اینجا میگم، اینها به اعمال شما صدمه میزنه و خیلی خیلی شما رو عقب میندازه. پس سعی بکنید این کارا رو نکنید عزیزان. خب بریم سراغ این دستور که این دستور رو انشالله یاد بگیریم چی کار بکنیم. ضمناً من این رو هم بهتون در آخر کلیپ خواهم گفت که از این عهد میتونید چه استفاده بکنید و همچنین من در 2 برنامه گذاشتم که گفتم در یک
سوالی پرسیده بودم، انشالله به زودی اون عزیزان هم قرعه کشی خواهند شد و به محض بسته میانبر نامهاشون اعلام خواهد شد و به اون کسی عزیزی که برنده شده انشالله بهشون هدیهش داده خواهد شد. خب قبل از اینکه بریم عزیزان، برای اینکه تا اینجا همراه ما بودید و اگر میدونید این کانالتون براتون موثر هست و حالا شاید اینجا در این کتاب ماورالطبیعه علوم غریبه این کانال چیزی رو یاد میگیرید، حالا ما سعی میکنم همیشه با خلوص دل باشیم با شما. زحمت بکشید ابتدا عزیزان 2 کامنت انگلیسی برای ما بگذارید قبل از لایک کردن، بعد هم لایک رو حتما بزنید عزیزان. سپاسگزار میشم، با این کار کمک بسیار زیادی به کانال میکنید برای در جلوی چشم قرار گرفتن این کانال و این برنامه ها به دیگر عزیزانی که جستجو میکنن در بین کانال های علوم غریبه که نرن توی کانال های تاریک بیفتن، و عزیزانی هم که عضو کانال نشدن خوشحال میشیم به جمع ما پیوندن و خوش آمد میگیم. فقط عزیزان زنگوله کانال رو حتما بزنید و بذارید روی همه. عزیزانی هم در خارج هستن میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس ما رو کمک بکنن، هر چند کم کمک بزرگی به ما خواهید کرد و سپاسگزارم از شما عزیزان که همیشه همراهی کردید کانال رو. خب عزیزان همونجور که گفتم این آموزه یعنی این بر چله نشینی در ابتدای ماه قمری مثل همه دستوراتی که من گفتم باید شروع بشه. فقط هفته اول فقط هفته اول که قمر در عقرب نباشد. شما میتونید عرض کردم روز یک شنبه شروع بکنید یا روز پنج شنبه شروع بکنید. میتونید فقط بخوراتش رو باید دقت بکنید، حواستون باشه که یک شنبه اگر انجام میدید بخورات رو من توضیح دادم و پنج شنبه بخورات رو توضیح دادم. فقط و فقط هفته اول ماه قمری. حالا من در لایو پرسش و پاسخی که امشب در کانال لایو پرسش و پاسخ با این آدرس و آدرسش مرتبا روی تصویر هم میاد، اونجا خواهم گفت که به اصطلاح یه سری پاسخ ها رو در مورد یه سری سوالای بسیار مهمتون اونجا امشب خواهم بهتون پاسخ داد. این آدرس رو هم میتونید برای کانال لایو چیز بکنید، بزنید و هم کلیپ ها رو ببینید و حمایت یادتون نره زنگوله این کانال رو هم بزنید. خب عزیزان، لباس هنگام عمل برای انجام عمل حتما باید سپید باشد. ترکیب بونیتون بهتون گفتم. شما عزیزان نیاز هست 3 روز روزه بگیرید. حالا این روزه رو بهتر است اول شروع بگیرید. روزش چیه؟ روزه شرعیه، مثل همین روزی که در شرعی میگیریم و بعد ظهر افطار میکنیم، مثل همینه. شما میتونید در طول عمل این 3 روزه رو در هر روزش بگیرید، منتها بهتر است که در اول کار این روزه رو بگیرید. خب عمل مثل همه اعمال من که به شما میگم 2 قسمت داره. قسمت اول شما بعد از نماز هاست، قسمت دوم هم خب عمل نیمه شب هست دیگه. من اول بعد از نماز هاتون رو بهتون میگم که بدونید، بعد میریم سراغ عمل نیمه شب. عزیزان دوستان یادتون نره، من بارها گفتم زمانی که دارید نماز میخونید تمام شد عمله پشت نماز میخواد انجام بدید، نمیخواد اسراف و تحسین بخونید. در هر جایی هم باشید اشکالی نداره، ولی عمل نیمه شب حتما باید شب اول و اون ساعت اول در هر کجا بودید تا آخر همون ساعت و همون مکان رو باید حفظ کنید. خب بعد از نمازتون که خونده شد و تموم شد عزیزان، ابتدا باید 14 بار صلوات و استغفار مخصوص، هم صلوات مخصوص هم استغفار مخصوص. صلوات مخصوص اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. استغفار مخصوص هم این است: استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این میشه استغفار مخصوص و اون هم صلوات مخصوص. اگه دیگه گفتم بدونید این که این صلوات و استغفار چه هست. خب بعد از اینکه اینا رو گفتید دوباره سر به سجده میگذارید، در سجده چی میگید؟ در همون جایی که سر به سجده گذاشتید باید این ذکر رو بگید یا علام الغیوب، یا علام الغیوب،
یا رب الملائکة المقربین ایاک نعبد و ایاک نستعین. یا علام الغیوب یا رب الملائکة المقربین ایاک نعبد و ایاک نستعین. این رو 21 مرتبه میگید. بعد از اینکه این رو گفتید، بعد از این باید عزیزان 21 آیت الکرسی بخونید و به کف دستاتون فوت بکنید، چوف بکنید، دم بکنید، هر چی شما میگه، از بالا پیشونیتون بکشید تا روی سینتون. پس این هم از این دیگه تموم میشه، تموم شد رفت. این پشت نمازهاتون. و اما عمل نیمه شبتون، عمل نیمه شب عزیزان باید دقت بکنید. این خادمین در کجا تشریف میاره؟ این خادمین تا اونجایی که حالا شما اگر عزیزان کسانی باشید که چشم بصیرت باز داشته باشید، یعنی شما مثلا در حالت چشم باز هر چیزی رو میبینید. من دیدم همچین آدمایی که خداوند بهشون حالا کائنات لطفی کرده و چشمشون بازه، این آدمهای دیگه موجودات دیگر رو میبینن. این عزیزان اگر این کار رو شروع بکنن به انجام، از همون شب اول عزیزان رو در ظاهر، در همین حالت ظاهری میبینن که تشریف میارن. ولی آدم هایی که این حالت رو ندارند، ارتباط این عزیزان فقط در رؤیا خواهد بود. پس ارتباطشون فقط در رؤیا خواهد بود. اونهایی که عرض کردم چشم باز همیشگی دارن، به محض این کمر رو شروع بکنن، حضرات باشون میان توی حالت طبیعی. ولی معمولا چون میدونم اکثر عزیزان به اون حالت نیستند، فقط در حالت رؤیا خواهید دید. عزیزان در این عمل اسراف 100% تحسین. همچنین من در برنامه دیشب پریشب در مورد تحسین اسراف توضیح دادم، برید برنامه دیشب پریشب رو ببینید. خط مندل بهتر است بکشید. خط مندل هم به چه صورت هست؟ پاد ساعتگرد، چاقو رو وقتی میذارید به اینجا که چاقو رو دارید میکشید، پاد ساعتگرد باید باشه و هر بار که دارید میکشید یا آیت الکرسی میخونید، دوباره اینجا رسید چاقو رو بر نمیدارید، دوباره تکرار میکنید تا 7 بارتون تمام بشه. این باخل باید باشید، نرید از بیرون خط رو بکشید بیاد داخل، که این اصلا باطله، به درد شما نمیخوره. همون جایی که خط رو کشیدید 7 بار، چاقو رو دوباره میذارید اینجوری جلوتون و اینجا میشینید. جای بخورتون هم باید سمت راستتون باشه که ذره ذره از اون بخور کم کم که عرض کردم بریزید داخلی. خب عزیزان، اما اینکه قبل از اینکه دستور رو بهتون بگم عزیزان چه کاری برای مهمترین چیزی که شما برای شما انجام میدن اخبار و آگاهی است. در انواع اقسام چیزهایی که شما بگید، حتی اگر به شما عهد بدن، میتونن سحر شما رو هم برن و بردارن. این رو هم میتونن انجام بدن عزیزان. میتونن برای شما انواع اقسام و اموری رو که بهتون عهد بدن انجام بدن، از اخبار، از آگاهی، از ابطال سحر و حتی اگر شما در حالت بیداری هم نبینید، که اکثر عرض کردم در رؤیا میبینید این عزیزان رو، در همونجا عهد رو میبندن، ممکنه چیزی بهتون بدن و دیگه هم نیاز نیست ببینید. شما به عهدی که بهتون میدن یه چیزی بهتون میگن بخونید، فقط همون رو بخونید کافیست. انواع اقسام امور رو براتون انجام میدن. ممکن هست بهتون عهد شفای مریض هم به اذن الله بدن. پس این رو یادتون نره. و مطلبی که هست، شب اول هر ساعت شب اول شروع کردید و هر اتاق تا آخر همون اتاق همون ساعت یادتون نره. یک خواسته هم میتونید بنویسید برای اینکه راحت تر باشید. در اینجا شما خواسته دلتون رو که در مورد اون عهد میخواید، مثلا می‌نویسید که من این عهد رو میخوام، این عهد رو میخوام، این عهد رو میخوام. اونها میان به شما میگن اینها رو انجام میدیم یا نمیدیم. بالاش می‌نویسید 786. اینجا می‌نویسید مثلا 1 2 3. فقط نرید از راه نرسیده بگید به من پول و دارایی و مال اینا بده، که کارتون رو خراب میکنید عزیزان. اینا رو نگید، اونها خودشون میدونن چه کار بکنن. این پایین برگتون هم بنویسید الله لا اله الا
هو الحی القیوم. دیگه سرش رو از من نپرسید چون نمیتونم بگم. این بالا پس مینویسید و این پایین هم این رو می‌نویسید. اینجا میتونید بنویسید 1 2 3 مثلا به من اخبار آگاهی باذن الله برسونید، به من باذن الله مثلا این رو برسونید، آن رو برسونید و اونها به شما میان میگن آقا این کار رو بکنید. این هم تا میکنید میذارید زیر سرتون، هر شب زیر بالشتون که دارید میخوابید همون است. خب قبل از اینکه دیگه زیاد طول بکشه بریم سراغ آموزش. آموزشتون هم به این صورت هست که شما بعد از اینکه وارد اتاق شدید 14 صلوات مخصوص، 14 استغفار مخصوص رو میگید، بعد اسرافتون رو، تحسینتون رو، بعد هم وارد مندل میشید. باید از شمع استفاده کنید، یا 1 شمع یا 3 شمع، حالا خودتون میدونید. اینجا هم که نشستید در مندل و عرض کردم اینجا میشینید، اینجا هم جای بخور شما هست که بخور رو میریزید و دود میکنه اینجا. خب باید اول چی رو بخونید عزیزان؟ اول باید 1 بار سوره قاف بخونید. بعد از اینکه سوره قاف رو خوندید سوره یاسین میخونید. بعد از اینکه سوره یاسین به هر مبین که رسید عزیزان، به هر مبین که رسیدید میبایست در هر مبین 72 مرتبه آیه و عنده مفاتح الغیب تا آخر آیه رو باید بخونید. بعد از اینکه این آیه رو خوندید و به آخرش رسید، قبل از اینکه ادامه سوره یاسین رو بخونید میبایست این دعا رو بخونید: اللهم یا علام الغیوب یا عالم بكل سر والخفیات یا سمیع یا بصیر یا سمیع یا بصیر یا علیم یا خبیر اخبر من العوالم الغیب به حق عظمتك اللهم یا علام الغیوب یا عالم بكل سر والخفیات یا سمیع یا بصیر یا علیم یا خبیر اخبر لی من العوالم الغیب به حق عظمتك و به حق آیاتك و به حق یاسین و القرآن الحکیم. بله، و به حق یاسین و القرآن الحکیم وکشف حجاب الغفلة عن عینی و عن قلبی حتی انظر الى العوالم الروحانیه به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. اینجا اسم مادرتون رو میگید. اینجا که میگید و ان عینی و ان قلبی، اینجا نام مادرتون رو، در اینجا نام و نام مادرتون رو میگید. این دعا رو باید 1 بار بخونید: اللهم یا علام الغیوب یا عالم بكل سر والخفیات یا سمیع یا بصیر یا علیم یا خبیر اخبر لی من العوالم الغیب به حق عظمتک و آیاتک و به حق یاسین و القرآن الحکیم و اکشف حجاب الغفلة عن عینی و عن قلبی. نام مادر خود رو میگید. حتی انظر الى العوالم الروحانیه به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. بعد که این رو خوندید دوباره ادامه سوره یاسین رو میخوانید تا انتها. در آخر هم قبل از این که از مندلتون خارج بشید یا از اون اتاق خارج بشید میبایست سر به سجده بگذارید. دوباره در سجده چی میگید؟ میگید یا علام الغیوب یا علام الغیوب یا سمیع یا بصیر ایاک نعبد و ایاک نستعین. در پشت نمازهاتون با این کمی فرق میکنه. اینجا هم 21 مرتبه میگید. بعد از این که این رو خوندید میخواید برید از اون اتاق بیرون عزیزان، یادتون نره که به اصطلاح شما باید حتما اون تحسین خروج رو انجام بدید. تحسین خروجتون هم چه از 7 آیت الکرسیه، 7 سوره کوثر هست
و 7 مرتبه سوره اصطلاحاً بله 7 آیت الکرسی، 7 سوره کوثر و 7 سوره و شمس. این می شود تحسین خروج شما که باید به خودتون بدمید با پای راست از اتاق خارج شد. فقط 2 تا رمز. اولین رمزتون این هست که حداقل باید از این 21 شب، این عهد 21 شب هست، از این 21 شب حداقل 7 شب در اون اتاق بخوابید. این مطلب اول. از کی این حضرات خواهند اومد؟ برای همه عزیزان معمولاً از شب 16 به بعد. اگر دیدید در شب 16 به بعد همین اتفاق برای شما نیفتاد، اصلاً ناامید نشید و برید برای 21 روز بعدی. مطمئن باشید که بلا استثناء این دستور بی‌نظیره و جواب میگیرید. خانم های گرامی هم، عزیزانی که میخوان این کار رو انجام بدن، میتونن 2-14 روز این کار رو انجام بدن برای اینکه به اون مطلبی که طبیعی ماهانشون هست مشکلی براشون پیش نیاره. عزیزان اگر خواستن از این عمل انصراف بدن، میبایست در اون شبی که میخوان عمل رو انجام بدن و به انصراف بدن، عمل رو دیگه انجام ندن، در همون ساعتی که عمل رو انجام میدادن 7 سوره توحید بخوانید، 7 مرتبه سوره کوثر میخوانید و در هر باری که خوندید 7 بار میگید انصرفو، یا در پشت هر 7 بار میتونید که تمام شد 1 بار بگید، 7 بار بگید انصرفو. از این عمل انصراف دادم. به واسطه این عمل هر چیزی وارد زندگیم شد یا هر تناب رشته بین من و اون عوالم وصل شد و هر موجودی وارد زندگیم شد به محل خودش بازگرده و همه اون رشته ها پاره بشن. بارک الله فیکم و علیکم. فردا هم یه چیزی انشالله تصدق بکنید. امیدوارم که این دستور بسیار بسیار بی‌نظیر رو قدر بدونید از کتاب شخصی بنده و انشالله که از این حضرات نهایت بهره برداری درست جهت رفاه خلق الله و خودتون رو بهره مند بشید و حظش رو برده باشید. کانال ها رو حمایت بکنید. دستور اجازه مخصوص کسانی است که کانال های ما رو حمایت میکنند و کانال لایو رو، کانال رادیو و کانال هایی که بنده دارم رو در اونها عضو بشن و حمایت بکنن، وگرنه اجازه مختص اونها نخواهد بود. اینقدر سهم بنده هست و من از عزیزان میخوام اگر میخواید انجام بدید دستور بسیار بی‌نظیر رو. کمترین کاری هست که در قبال میتونه انجام بدید. این دستورات رو میلیاردها تومان باید پول بدید به کسی نیست که به دستور رو با اجازه خدمت شما بده، ولی بنده این کار رو کردم و اجازهش رو خدمت شما میذارم. در پناه دادار پایدار باشید تا لایو امشب پرسش و پاسخ در کانال لایو پرسش و پاسخ و دعای امشب در این کانال. دادار پایدار یار و یاور شما.